دوستان عزیز، قبلا دیم رو از اینجا از اپیرنس و از دیمز اینستال کردیم از طریق اد نیو. در این ویدیو من نشان میدهم در صورت از اینکه دیم که شما اینستال میکنید در ویبسایتتان، اگر از اینجا نتوانید اینستال کنید و یا هم اینجا اگر موجود نباشد، شما میتوانید او را از طریق اپلود دیم او را نصب کنید. من از طریق ویبسایت wordpress.org اینجا تمام دیمایی که از اینجا میایه هیچ فرق نداره، من از اینجا میتونم اینستال کنم دیمایی که در اینجا موجود است و من به خاطر نشان دادن برای شما از همینجا یک دیم را دانلود میکنم یا یک از ویبسایت دیگه دانلود میکنم و از طریق ازی اینستال میکنم. و فعلا این ویبسایت را ما باز کردم، یک دیم به نام پوشین WP ما سرچ میکنم، اینجا آورد یک دیم بسیار مشهور از طرف خود وردپرس که خیلی فیچرهای زیاد داره و خیلی خوشتان خواهد آمد. و برای شما اگر بگویم اینجا دیمایی که در wordpress.org اینجا موجود است، تمام دیما اینجا هم موجود می باشد. و اگر در صورت اینکه شما از یک ویبسایت دیگه دیم را دانلود اگر کرده باشید، می توانید از طریق باز او را منوالی یا دستی او را اپلود کنید و اینستال نمایید. اینجا من این دیم را یک دفعه پریویو میتونم بکنم، میتونم پریویو کنم و یا دانلود کنم. ببینین این دیم بیش از 700,000 اینستالیشن که فعلا اکتیو است دارد و ورژن وردپرس که این ساپورت میکنه از 5.3 و بالا است. PHP هم از 7.2 باید بالا باشه. اگر ویبسایتی که شما از هاستینگ که شما استفاده میکنید به شکل دیفولت بعضی اوقات از ورژن های قبلی PHP استفاده میکنند و شما اینجا متوجه باشین که PHP تان را اپدیت کنید ورژنشه، در صورت است که با کدام مشکل مواجه شوید پیش از انجام کار با سر ویبسایت تان. PHP ورژنش باید اپدیت باشه. من را دانلود میکنم، ببینین 4 مگابایت است و ای دانلود شد و من را میبینم که کجا دانلود شد. من را میگیرم برای دسکتاپ اینجا آوردم و حالی را میخوایم اینجا نصب نمایم با ویبسایت. اینجا به اپلود دیم کلیک میکنم، اینجا از طریق درگ اند دراپ هم میتونم میره اینستال کنم و یا میتونم از اینجا چوز فایل بگیرم و دیمی که فعلا دانلود کردم انتخاب نمایم. متوجه باشین که دیم را اکسترکت نکنید، داخل زیپ است، اما تو به حال خودش بگذارید و فقط کاری که میکنید و اپلود میکنید و اینستال ناو. در حال اینستالیشن است دیممون، در حال انپکینگ پکیج. یک لحظه صبر میکنیم تا اینستالیشن دیم خلاص شود. بعد از اینکه دیم خلاص شد اینستالیشن از اون ما میتونیم گو تو دیم پیج برویم، یعنی به صفحه‌ای که تمام دیمای ما قرار داره اینجا از همینجا اکتیویت بکنیم و یا میتونیم لایو پریویو بکنیم، یعنی دیم را به شکل زنده و را ببینیم، چک کنیم و وقتی که خوش ما آمد و را میتونیم بعدا اکتیویت بکنیم. و من میخوایم اول لایو پریویو بکنم که ویبسایت ما چه رقم نشان داده میشود. در می دیم کلیک کردم بالای لایو پریویو و اینجا ویبسایت ما آمد. یه را هاید میکنم کنترلر را و این هم است ویبسایت ما. میبینین خب این دیم خیلی زیباست. حالا هیچ چیز در این ویبسایت خالی بود، من هیچ چیز نداشتم، از همین خاطر حال منیو و
از این ویجیتا را اینجا نشان نمیده. پست هم یک دانه پست اینجا موجود هستن و اما اگر باز خواستم که را اکتیویت کنم از اینجا میتونم اکتیویت اند پابلش بزنم. در این ویدیو فقط برای شما هدف از این ویدیوی بود که برای شما نشان بدم که چه قسم یک دیم را از بیرون ویبسایت که اینجا در بخش دیم قرار داره و دیم دانلود کنید و اینستال کنید.